شبا کجا بریم؟ اشکال دیگه. مردک دیوونه. بله مامان. کجایی زینال؟ مامان چرا هی زنگ میزنی اذیتم میکنی آخه؟ گفتم که دارم با دوستان میرم بگردم. بازم میپرسی؟ خودم میدونم این دوستا مهمونیا به هیچ دردی نمیخورن. به این نمیگن که زندگی. تو رو خدا بفهم چی میگم. بیا خونه، زود بیا خونه. خانوادت خیلی مهمتر از اونان. مامان حالا کوتاه شب بیرون از کراچیم، با هلیکوپترم نیستم، با ماشین اومدم. خیلی طول نمیکشه فعلا. این مامان منم آخرش منو دیوونه میکنه. پیکنیک به این باحالی رو از دماغم در آورد. وای خدای من. بیا بالا زینال، داره دیر میشه. خیلی لفتش بدیم دیر میرسیم خونه. زینال چه مرگته؟ بشین تو ماشین بابا. یه لحظه صبر کنید بچه‌ها. به نظرتون منظره یهو عوض نشد؟ نگاه کنید. وای وای وای، دختره رو که دید نظرش عوض شد داداش. یکم ببرش جلوتر بهتر ببینه. دیوونه یه بدبخت. این بیاد یا نیاد من که دارم باره میرم. بابا کی جلوتو گرفته؟ من نمیام. रुके रुके से लम्हे आवारापन का सिला सूखे सूखे से रिश्ते भीगा भीगा गिला कोई चांद रख मेरी शाम पर मेरा दिल जले بر اساس تجربیاتم حس میکنم قراره یه داستان عشقی دیگه شروع بشه. تانتر برو. सुना सुना वो रास्ता कब मेरी मंजिल हुआ खोया खोया वो मिलना कितना मुश्किल हुआ ओ सुना सुना वो रास्ता कब मेरी मंजिल हुआ खोया खोया वो मिलना कितना मुश्किल हुआ سلام. نوری عاشقی که میرید سر مزارش. منم همونجا میرم. نمیدونم چرا از وقتی دیدمتون احساس میکنم که خیلی شبیه نوری هستین. شما کی هستی؟ این مزخرفاتو برای چی میگی؟